های پنشیر، ما برمیگردیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان، باز هم خوش آمدید به یکی دیگر از ویدیوهای کانال دیلی پرس. تقاضا می نماییم تا آخر این ویدیو با ما همراه بوده و کانال ما را سابسکرایب نمایید تا از جدیدترین ویدیوهای روزانه ما با خبر شوید. های پنشیر، ما برمیگردیم. از فرمانده خالد امیری. های پنشیر، های تنها درختان استاده پنشیر، ما مدیون تنها استاده بودن شما هستیم. های دریا، دریای صاف و نیلگون و پرتلاطم پنشیر، جاری باش، ما زنده ایم. اگر کنار تو در سریچه و پشغور و دشتک نیستیم، ولی از سرچشمه های تو آب می نوشیم. روزی برمیگردیم و درس مردی به دشمنان نامردت خواهیم داد. های تنها درختان استاده و دریای پرخروش پنشیر، اگر شما را تنها گذاشته ایم، ولی از دامنه کوههای پرغرور و سر به آسمانت دور نرفته ایم. کوها همچنان میزبان قدم های رای روان مسعود است. کوها چه مهربان و با صلابت میزبان ماست. در سر هر سنگش هنوز جای پای مسعود است و چه زیباست این جای قدم ها. ما زنده ایم، نمرده ایم. صبور باش وطنم. در این حال به نقل از اطلاعات روز، طالبان ورود افراد غیر مسئول را به پنشیر ممنوع کردند. کابینه سرپرست گروه طالبان وزارت دفاع این گروه را موظف کرده که تا از ورود افراد غیر مسئول به ولایت پنشیر جلوگیری کند. اداره امور حکومت سرپرست طالبان امروز پنجشنبه 27 عقرب در خبرنامه‌ای گفته است که فیصله در مورد عدم ورود افراد غیر مسئول به پنشیر در جلسه دهم کابینه این گروه صورت گرفته است. به نقل از خبرنامه وزارت دفاع طالبان، در این جلسه موظف شده است تا به خاطر تامین امنیت بهتر و اطمینان از بهبود وضعیت امنیتی در پنشیر، از ورود افراد غیر مسئول در تمام دروازه‌های ورودی این ولایت توسط تلاشی منظم جلوگیری کند. همچنین در این جلسه کابینه طالبان، وزارت‌ها و ادارات موظف شده اند تا دفاتر مربوطه خود را در پنشیر دوباره فعال و در بوست‌های خالیشان افراد مطمئن را تعیین کنند. ولایت پنشیر در شمال کابل واقع دارد. به دنبال تسلط طالبان بر کابل در تاریخ 24 اسد، احمد مسعود فرمانده جبهه مقاومت ملی و جمعی از نیروهای مردم و دولت پیشین، از جمله امرالله صالح معاون نخست ریاست جمهوری پیشین، به این ولایت پناه بردند. آنان در این ولایت جبهه مقاومت ملی را برای جنگ با طالبان شکل دادند. به دنبال آن طالبان حملاتشان را بر پنشیر شدت بخشیدند و این گروه توانستند پنشیر را به دست گیرند. اما جبهه مقاومت ملی گفته است که هنوز تعدادی از نقاط استراتژیک را در کنترل دارند. در این حال، به نقل از گزارشنامه افغانستان، چرا پنشیر سقوط کرد و عبدالله از کابل نگریخت؟ عبدالله خبر فرار اشرف غنی را از تماس تلفنی حامد کرزی شنید که گفت نفر گریخت. او در پاسخ به تماس تلفنی زلمه خلیلزاد گفت وطن را تباه کردید، خدا جزایتان دهد. این بخش از روایت فضل احمد معنوی، وزیر عدلیه پیشین افغانستان و از متحدان عبدالله از روز سقوط کابل است. چرا آقای عبدالله از کابل نرفت و مقاومت علیه طالبان رضایت نداد؟ جبهه مقاومت در چه شرایطی علیه طالبان جنگید و چرا این بارها برخلاف مقاومت اول مرکز پنشیر به زودی سقوط کرد؟ آنچه در ادامه می آید نوشتار آقای معنوی و قلم خود اوست و هدف از بازتاب آن در افغانستان اینترنشنال آشنایی مخاطبان این رسانه با روایت های مختلف از ماجرای سقوط و مقاومت است. از سقوط تا مقاومت، نوشته فضل احمد معنوی. هدف این یادداشت تبیین وقایعی است که از سقوط کابل به دست طالبان تا درگیری های این گروه با جبهه مقاومت ملی در پنشیر اتفاق افتاده است. در این یادداشت به گونه اجمالی به گوشه ای از جریان جنگ پنشیر پرداخته شده است تا سرآغازی برای پرداختن به گوشه های تاریک و مبهم حوادث باشد و خوانندگان واقعیت ها را درک کرده و منصفانه قضاوت کنند. این یادداشت استوار بر مستنداتی است که من از سقوط کابل الی درگیری های پنشیر شخصا شاهد بودم. فروپاشی نظام دلایل وقت عامل بیشماری دارد که در رابطه با آن در یادداشت دیگری به تفصیل خواهم نوشت. آنچه برای همه به شمول آمریکاییان، حتی طالبان و
حامیان این گروه شگفتی‌آور و غیر قابل پیش بینی بود سرعت سقوط بود. به باور من یکی از دلایل فروپاشی در کنار عوامل دیگر بحران مشروعیت و تنش‌های ناشی از آن در دو انتخابات اخیر بود. بی‌باوری‌ها در حدی دامن زده شد که مردم نسبت به کلیت نظام بی‌باور شدند و خود را مجبور به دفاع از حاکمیت چند فرد نمی‌دانستند، بی‌خبر از اینکه نظام مال شخصی کسی نی بلکه سرمایه 20 ساله یک ملت بود که با هزینه میلیاردها دلار ساخته شده بود. با این وصف پس از جدول بندی خروج نظامیان آمریکایی درست در ظرف 3 ماه اخیر ارتش افغانستان دست از جنگ کشید. جنگ پراگنده کماندوها را که تنها در میدان نبرد بودند زمینگیری کرد و ولایات همجوار پایتخت به شدت ناامن شد. نفوذ دشمن حلقه کابل را تهدید می‌کرد و شهر کابل خطوط یا حلقه دفاعی نداشت. طالبان از همان سالهای آغازین شورش دوبارهشان خواب پیروزی می‌دیدند و باورمند به ساقط کردن نظام جمهوری اسلامی افغانستان و شکست ناتو آمریکا بودند. این اعتماد به نفس از کجا سرچشمه می‌گیرد؟ بحث دیگری است، اما از همان آغاز تنها نگرانی این گروه روی دوبارهشان با سایر اقوام به خصوص در شمال کشور بود. در سال 2007 میلادی یکی از نماینده‌های طالبان با من دیدار داشت. در آن دیدار با اشاره به قطعیت پیروزیشان گفت: می‌خواهیم این بار در پیروزی ما شمال، جنوب و همه شریک باشند. می‌خواهیم علمای دینی شمال را قانع سازیم تا مشترک مبارزه کنیم و این پیروزی همه باشد، نه از یک سمت و یک قوم. او از من خواهان همکاری شد. گفتم اگر به 3 پرسش آتی پاسخ قناعت بخش ارائه کنید همکاری خواهم کرد. اول، مشروعیت جنگ را شرعاً چگونه تعریف می کنید؟ دوم، امکانات عمل، سلاح، مهمات و دیگر نیازهای جبهه‌تان از کجا تامین می شود؟ و سیوم، اینکه پس از پیروزی ساختار نظام شما چگونه خواهد بود؟ آیا همانند حکومت گذشتگان می باشد یا مدل دیگری در نظر دارید؟ گفت به هر 3 پرسش پاسخ ندارم. من پیام رساندم، حالا تصمیم آن از شماست. به هر حال با گذشت زمان طالبان موفق به نفوذ در شمال کشور شدند و با خروج نظامیان خارجی خود را آماده گرفتند. امور می دیدند آنچه طالبان نداشت و ندارد برنامه مدون برای حکومت کردن است. از روز سقوط کابل تا رسیدن به پنجشنبه، در روزهای پایانی که زنگ فروپاشی کابل نواخته شده بود و تعداد زیادی از مقامات حکومتی خانواده‌هایشان را به بیرون از کشور انتقال داده بودند، من با خانواده ام تصمیم گرفتیم تا مردم را تنها نگذاشته و در هر شرایطی کشور را ترک نکنیم. روز یکشنبه 15 آگوست با لباس رسمی حزب عادت بعد از ادای نماز صبح به دفتر رفتم. حضور مامورین نسبت به روزهای پیش بسیار کم رنگ بود. آشفتگی و حیرت‌زدگی در سیمای کارمندان، مردم و شهر هویدا بود. کارهای روزمره اداری را انجام دادم، اما حوالی ساعت 10 متوجه شدم که وضعیت به سرعت در حال تغییر است. آرام از طرف دفتر بیرون شدم و دستیارم را هدایت دادم تا وسایل شخصیم را از دفتر به خانه انتقال دهد. با تشکر که تا آخر این ویدیو با ما همراه بودید. جهت حمایت از ویدیوهای روزانه ما چینل یوتیوب ما را سابسکرایب نمایید تا از جدیدترین ویدیوهای روزانه ما با خبر شوید. تا ویدیوهای دیگر، الله یار و نگهدارتان. اوقات خوش داشته.